مثنوی مولوی معنوی هست قرآن در زبان پهلوی. بشنو از نه چون حکایت می کند وز جدایی ها شکایت می کند. کز نیستن تا مرا ببریده اند از نفیرم مرد و زن نالیده اند. سینه خواهم شرح از فراق تا بگویم شرح درد اشتیاق. هر کسی کو دور ماند از اصل خویش باز جوید روزگار وصل خویش. من به هر جمعیت نالان شدم جفت خوشحالان و بدحالان شدم. هر کسی از زن خود شد یار من وز درون من نجست اسرار من. سر من از ناله من دور نیست لیک چشم و گوش را آن نور نیست. تن ز جان و جان ز تن مستور نیست لیک کس را دید جان دستور نیست. آتش است این بانگنای او نیست باد هر که این آتش ندارد نیست باد. آتش عشق است کاندر نفتاد جوشش عشق است کاندر نفتاد. نه حریص هر که از یار برید پرده های مادرید. همچونه زهری و تریاقه کی دید همچونه دمساز و مشتاقه کی دید. نه حدیث راه پرخو می کند قصه های عشق مجنون می کند. دو دهان داره می گویا همچونه یک دهان پنهان است در لبهای وی. یک دهان نالان شده سوی شما های و هی در فگند در سما. لیک داند هر که او را منظر است کی فغان این سر همزان سر است. دمدما این نای از دم های اوست های هوی روح از حیای اوست. محرم این هوش جز به هوش نیست مر زبان را مشتری چون گوش نیست. گر نبوده ناله نه راسمر نه جهان را پر نکرده از شکر. در غم ما روزها بیگاه شد روزها با سوزها همراه شد. روزها گر رفت گو رو باک نیست تو به ما ای آنکه چون تو پاک نیست. هر که جز ما هیز آبش سیر شد هر که به روزی است روزش دیر شد. در نیابد حال پختا هیچ خام بس سخن کوتاه باید والسلام. بعد در جوشش گدای جوش مست چرخ در گردش اسیر هوش مست. بعد از ما مست شد نه ما از او غالب از ما هست شد نه ما از او. بر سما راست هر کس چیر نیست طعمه هر مرغ که انجیر نیست. بند بکسل باش آزاده پسر چند باشی بند سیم و بند زر. گر بریزی بهر را در کوزه چند گنجد قسمت یک روزه. کوزه چشم حریصان پر نشد تا صدف قانع نشد پر در نشد. هر کرا جام زشک چاک شد
او ز حرص و عیب کلی پاک شد. شاد باش اے عشق خوش سودائے ماں، اے طبیب جملہ علت ہائے ماں، اے دوائے نخوت و ناموس ماں، اے تو افلاطون و جعلی نوس ماں. جسم خاک از عشق بر افلاک شد، کوہ در رقص آمد و چالاک شد. عشق جان طور آمد عاشقا، طور مست و خر موسیٰ صاعقا. سر پنہاں است اندر زیر و بم، فاش اگر گویم جہاں برہم زنم. آچنے می گوید اندر این دو باب، گر بگویم من جہاں گردد خراب. بالب دم ساز خود گر جفتمے، ہم چنے من گفتنے ہا گفتمے. ہر کہ او از ہم زبان شد جدا، بے نوا شد گرچہ دارد صد نوا. چونکہ گل رفت و گلستاں درگذشت، نشنوی زیں پس ز بلبل سرگذشت. چونکہ گل رفت و گلستاں شد خراب، بوئے گل را از کہ جویم از گلاب. جملہ معشوق است و عاشق پردہ، زندہ معشوق است و عاشق مردہ. چون نباشد عشق را پرواہ او چو مرغ ماند بے پرواہ او. پر و بال ما کمند عشق اوست، مو کشایش می کشد تا کوی دوست. من چه گویم ہوش دارم پیش و پس، چون نباشد نور یارم ہم نفس. نور او در یمن و یسر و تحت و فوق، بر سر و بر گردنم چون تاج و طوق. عشق خواہد کی سخن بے رو رود، آئینہ ات غماز نبود چون بود. آئینہ ات دانی چرا غماز نیست، زین که زنگار از رخش ممتاز نیست. آئینہ کز زنگ و آلایش جداست، پرشعاع نور خورشید خود است. رو تو زنگار از رخ او پاک کن، بعد از آن نور را ادراک کن. این حقیقت را شنو از گوش دل، تا برون آیی به کلی ز آب و گل. فهم گر دارید جان را ره دهید، بعد از آن از شوق پا در ره نهید.